بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند خورشید و ماه که دل را به نامش خرد داد را. خداوند هستی و همراستی، نخواهد ز تو کجی و کاستی. تخته اول که الف نقش بست، بر در محجوبه احمد نشست. کنت نبیاً چو علم پیش برد، ختم نبوت به محمد سپرد. آیا اسلام دین جنگ است یا دین صلح؟ بخش چهارم، ردی بر اراجیف شفیع عیار در ویدیوی 1075. پیش از این که بخش چهارمی برنامه را در رد اراجیف و دروغ‌های بزرگ شفیع عیار در ویدیوی شماره 1075 پیشکش شما دوستان نماییم، لازم می‌دانیم در مورد منافقین زمان پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم که شفیع عیار منافقانه آیه های نازل شده در مورد اونها را ترجمه و تشریح غلط و شیطانی کرده و اصحاب فداکار و یاران با وفا و مؤمن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این رهبر بزرگ بشریت را موضوع و مدلول ای آیات قلمداد میکنه بحثی داشته باشیم. نخست لازم است به این نکته اشاره کنیم که در مدینه منوره برخلاف مکه مکرمه که باشندگانش عمدتاً از اکثریت مشرک و اقلیت مسلمان بودند، سه طایفه وجود داشتند که عبارت بودند اکثریت مسلمان، اقلیت یهود و اقلیت منافق. حال بیایین ببینیم منافق چه معنی داره و کی را منافق میگن و منافقان مدینه کیها بودند و شمارشان چقدر بود. منافق کلمه عربی است که در فارسی هم استعمال میشه و معناش چنین است: شخص درو، کسی که ظاهرش با باطنش مخالف باشه، کسی که اظهار دوستی کنه و در باطن دشمن باشه. اما قسمی که گفتیم در مکه مکرمه مردم یا مشرک و بت پرست بودند یا تعداد کمی که مسلمان شده بودند و منافقی وجود نداشت. اما در مدینه منوره بعد از هجرت پیامبر قدر اسلام صلی الله علیه و سلم و مسلمانان، باشندگان آن از سه گروه تشکیل شدند: مسلمانان که مهاجرین و انصار بودند، یهود و منافقانی که ظاهرا ادعای اسلام و دوستی با پیغمبر و مسلمانان را میکردند اما در باطن کافر و دشمن بودند. تعداد منافقان در مدینه منوره در حدود 370 نفر بود، در حالی که شمار مسلمانان به هزاران نفر بالغ میگردید. رئیس منافقان عبدالله ابن ابی ابن سلول بود که پیش از هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم و یارانش، قومش خزرج و بقیه طوایف مدینه میخواستند او را پادشاه انتخاب کنند که با هجرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این برنامه به هم خورد و عبدالله ابن ابی ابن سلول از پادشاهی محروم شده و عقده پیغمبر و مسلمانان و اسلام به دل گرفت. او و طرفدارایش که مشرک بودند با نیرو گرفتن اسلام و توسعه شان و شوکت اسلام ظاهرا کلمه گفته و مسلمان شدند اما در باطن همچنان مشرک و کافر باقی ماندند و از هیچ اذیت و آزاری علیه پیغمبر و مسلمانان دریغ نمی کردند و در همه دسیسه ها و فتنه های یهود و مشرکین شریک و پیش قدم بودند. قرآن کریم در آیات متعددی مکرها و دسیسه های منافقان را افشا و از پلان ها و کارنامه هایشان و کارشکنی ها و دشمنی های پنهانیشان پرده برداشته و اونا را رسوا و افشا ساخته. و حتی سوره به نام منافقون یا المنافقون وجود داره که الله متعال در آغاز از این سوره میگه: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقین لكاذبون. یعنی چون بیایند پیش تو منافقان گویند گواهی میدهیم که یقینا تو رسول خدایی. تفسیر: یعنی بر رسول بودن تو از دل اعتقاد داریم و خدا میداند که یقینا تو پیغمبر اویی و خدا گواهی میدهد که یقینا منافقان دروغگویانند. و همین قسم در آیه کریمه سوم از همین سوره مبارکه کفر از اینا را به این شکل بیان میکنم: ذلك بانهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. این به سبب آن است که ایشان ایمان آوردند باز کافر شدند،
پس مهر کرده شد بر دلهایشان، پس ایشان نمیفهمند. و در تفسیر ای آیه کریمه میخوانیم یعنی به زبان ایمان آوردند لیکن از دل منکر ماندند و با وجود دعوای ایمان مانند کافران کارهایی کردند. این بی ایمانی و فریب انتهاییشان منجر به آن شد که به دلهای آنها مهر زده شد که برای حلول و سرایت حق و صدق، ایمان و خیر قطعا گنجایش در آن نماند. در آیه 7 امی سوره مبارکه شمه از منافقت و از فتنه های منافقین بیان شده که ما این آیه مبارکه را همراه ترجمه و تفسیرش میخوانیم تا به نیرنگ ها، فتنه ها، ترفند های این گروه که علیه مسلمان ها و علیه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مرتکب می شدند بیشتر آگاه شویم، تا بدانیم که چرا آیاتی که در سوره مبارکه توبه علیه منافقین آمده اقدر به شدت آنها را سرزنش و تقبیح میکنه. آیه مبارکه میگه هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والارض ولكن المنافقین لا يفقهون. ایشان آنانند که میگویند یاران خود را خرج مکنید بر آنانی که نزد رسول خدایند تا پراکنده شوند. تفسیر: در سفری دو شخص، یکی از مهاجرین و دیگری از انصار، با هم جنگ کردند. هر دو برای حمایت خود جماعت خود را خواندند. در اثر آن هنگامه کلان برپا شد. این خبر به کلان شونده منافقین یعنی به رئیس منافقین عبدالله ابن ابی رسید. نامبرده گفت که اگر این مهاجرین را در شهر خود جای و پناه نمی دادیم چگونه با ما مقابله می کردند؟ چون شما به حمایت آنها می پردازید، بنابراین به دور رسول خدا گرد می آیند. هرگاه از حمایت آنها دست برداریم فوراً اینها از خرج و نفقه به تنگ آمده متفرق و پراکنده شوند و تمام جمعیت آنها در هم و بر هم می گردد. نامبرده این را هم علاوه کرد که چون از این سفر برگشته به مدینه برسیم کسانی که در این شهر زور و اقتدار دارند باید ذلیل‌ها و خوارها را بدر کنند. یعنی ما مردمان معزز و عزتمند مسلمانان ذلیل را خارج خواهیم کرد. یک صحابی به نام زید بن ارقم این سخنان را شنید و به حضور پیغمبر نقل کرد. آن حضرت صلی الله علیه و سلم عبدالله ابن ابی و غیره را پیش خود خواسته تحقیق نمود. آنها قسمها خوردند که زید ابن ارقم رضی الله عنه بنابر دشمنی که همراه ما دارد دروغ گفته است. مردم زید را مورد طعن و تشنیع قرار دادند. آن بیچاره منفعل و نادم بود، بنابراین این آیت نازل شد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به زید گفت که الله تعالی تو را راستگو ثابت کرد. خداوند در پاسخ از اینا میگه ولله خزائن السماوات والارض ولكن المنافقین لا یفقهون. و خدای را از خزانه های آسمان ها و زمین ولیکن منافقان نمیدانند. و در جواب از ادعای از اینا که میگفتن که یقولون لئن رجعنا الى المدینه لنخرجن الاعز منها الاذل، یعنی وقتی که ما به مدینه بازگشتیم کسایی که عزیز هستند یعنی خودشان مسلمان ها را که ذلیل هستند از مدینه خارج میکنیم. خداوند در جوابشان میگه ولله العزة ولرسوله وللمؤمنین ولكن المنافقین لا یعلمون. و خدای را از عزت و پیغمبر او را و مؤمنان را ولیکن منافقان نمیدانند. از این آیات کریمه به خوبی معلوم میشه که منافقین مسلمان نبودند، تنها به زبان ادعای اسلام میکردند اما در دل کافر بودند مثل دیگه مشرکین. منتها تفاوتشان این بود که اینا در ظاهر خودشان مسلمان میگفتند اما در باطنشان کافر بودند و اینا در بین مسلمان ها فتنه‌گری میکردن، قسمی که دیدیم در همیشه شنیدیم، و حیله میکردن، نیرنگ میکردن و در صدد ضربه زدن با مسلمان ها بودن و همیشه فرصت جستجو میکردن که چه قسم با کافرها کمک کنند که مسلمان ها را از بین ببرند. از همین خاطر آیاتی که درباره از اینا در سوره توبه نازل شده، در سوره دیگه نازل شده، بسیار شدید است. شدیداً خداوند اینا را تقبیح میکنه و امو نیاتشان را و امو افعالشان را، کردار سیاهشان را آشکارا میسازه و برملا میسازه. اما شفیع عیار با منافقت تمام امو آیت ها را که درباره امی منافقین، امی قسم منافقینی که قرآن اونا را منافق گفته، اونا را کافر گفته، اونا را جایشان جهنم گفته،
امو آیت ها را درباره از اینا که نازل شده، شفیع عیار اینا رو درباره مسلمان ها تطبیق میکنه. میگه که مسلمان ها این قسم بودن، عربا نمیخواستن بجنگن، محمد اونا را به جنگ مجبور میساخت و چرندیات از این قبیل. بیاین اول ما امو آیت هایی را که شفیع عیار با اونا استدلال میکنه اونا را میشنویم از این آدم. بعد از او باز میبینیم که درباره کی نازل شده، اصلا اینا درباره چه کسانی نازل شده. جنال تشریح میکنه که حضرت محمد چقدر مشکل داشته با مردم. میگه آیت 42 سوره توبه: اگر غنیمت آنی و سفر آسان در پیش بود از تو پیروی میکردند، ولی از سفری که مشقت داشته باشد گریزان هستند. و خدا قسم میخورند که اگر توانایی لازم داشته باشیم برای جهاد با شما بیرون میآییم. آنها خودشان را هلاک میکنند، خدا میداند که آنها دروغ میگویند. حالا هر چی که آنها میگه در جنگ بریم و خود در زمین چلپاسه کار میچسبانه که نمیریم، باز بانه میکنن، میگن با خدا اینه که نمیتونیم، وسایل جنگ نداریم، نه تیر داریم، نه کمان داریم، نه بود داریم، چطور بریم یا محمد در جنگ؟ باز محمد میگه اگر اونوش یک قبیلگه که نزدیک باشه که بریم مالایشان چور پرتیم غنیمت بگیریم و یک سفر آسان باشه، یا میرن کت در جنگ. باز اگر سفر پر مشقت بود قسم میخورن که نمیتونیم و خدا هم نمیتونیم. این حال چی میگم؟ میگه یا خدا هلاک میسازن یا در راه غلط رفتن، به ایمان هستن که با تو به جهاد نمیرن. خدا میداند که آنها دروغ میگویند. آیت 45 آیت بعدی: فقط افرادی که به خدا و روز آخرت ایمان ندارند و دلشان دچار شک و تردید است برای ماندن از تو اجازه میخواهند. مردم بیچاره وزن میکرد که محمد ما را نبرتر والا. باز چی میگم؟ محمد میگه خدا میگه که در دل از یا شک است، اینا ایمان ندارند، از تو اجازه میخواهند که در جنگ نبرک ما را. آنها با شکی که دارند دچار تردید هستند. اونا دچار تردید است از خاطر که ایمان خوب ندارند. باز آیت 46: اگر تصمیم رفتن به جنگ داشتن حتما وسایل لازم را فراهم میکردن. بله خدا میگه اگر اونا میخواستن که راستی که تو در جنگ بیاین ایمان میداشتن، میامدن وسایل ها میرفتن قرض میکردن و میکردن میامدن. ولی خدا از شرکت آنها در جنگ خوشش نمیاد. تا حال حضور داشت که بیاید در جنگ برین و نمیرفت. حال چی میگه؟ میگه از خاطر اونا در جنگ نمیاد که خدا نمیخواه یاره که در جنگ بره، ولی خدا از شرکت آنها در جنگ خوشش نمیاد، لذا آنها را از وارد جنگ شدن باز داشت و با آنها گفت شما هم جزو کسانی باشید که به جنگ اشتراک نکردند. یعنی که خدا اینا را زد نمادشان که در جنگ بره، که بره گمشو شما ارزش ندارین که کت رسول الله به. آیت 49: ایده از آنها میگویند با ما اجازه بده که در جنگ شرکت نکنیم و ما را دچار فتنه نکن. بدانید که آنها دچار فتنه شدند و جهنم افراد به ایمان را احاطه کرده است. میگه اکتیادش حضور میکنه که ما را در جنگ نبر و ما اجازه بده که نریم، ما را دچار فتنه نکن. نه شما دچار فتنه شدین که با گفت من نمیکنین در جنگ نمیرین. با این ترتیب کت ذهن انسان ها محمد بازی میکرد. در جنگ برو، اگر نمیری ایمان نداری. ما فکر میکنیم که ایمان نیست که یعنی به خداوند واحد ایمان داشته باشی، نی ایمانه. اما محمد میگه تو که با گفت من نمیکنی که جنگ نمیری، تو میگی وسایل لازمه نداری، تو یک آدم به ایمان هستی، تو کثیف هستی، خدا تو را از راه کشیده. این حاله باز حالت دیگهش. سوره توبه آیت 81: افرادی که به خاطر برخلاف دستور رسول خدا به جنگ نرفتن خوشحال بودند و خوششان نمی آمد که با مال و جان خود در راه خدا بجنگند و گفتند در تابستان گرم به جنگ نروید. با آنها بگو گرمای آتش جهنم خیلی شدیدتر است. حالا محمد اونا را دیگر رقم میترسانه که در جای خود بسیار ببخشین شاشایشان از ترس بره. تو که ما در جنگ نرفتی، گفتی که ما برای تو دستور جنگ دادیم که ما نرفتی، خوشت نامد که در جنگ بری، با مال و جانت نخواستی که در راه خدا جنگ کنی.
باید می آمدی مالت هم صدقه خدا میکردی، جانت هم صدقه خدا میکردی، در عوضش با مردم گفتی که به تابستان گرم در جنگ نروید. تو میفهمی که آتش دوزخ بسیار شدید است، میسوزانه یا گرمی تابستان. تو باید میرفتی در گرمی تابستان که باز در دوزخ نمیرفتی. تو حالا که بیگفتی مرکدی که در جنگ نرفتی، تو در دوزخ میری و سوختانده میشی در آتش جهنم. بیچارا. یعنی 43 سال مردم ما اینمی رقم بازی خوردن. آیت 84 در مورد کسی که به جنگ نرفت. خداوند، یعنی این آیت در مورد کسایی است که به گفت محمد نکرده در جنگ نرفتن. اینی آیت. اگر یکی از آنها مرد، هیچگاه بر او نماز نخوان و سر قبرش نیست، چون آنها منکر خدا و رسولش شدن. میگه اگر از این نفرها یکیش مردم، اون کسایی که بگفتی تو رکت که گفتی بیا در جنگ بریم، مال از وار چور پرتیم، زنشان چور پرتیم، دخترشان وا که به گفت تو نکد، اینا اگر کدام روز یکیش مرد، باز در نماز جنازه شام نرو، سرش نماز هم نخوان و در عین زمان در سر قبرش هم استاد نشو، با آنکه در بگیره. یعنی این رقم محمد که مردم بیچاره بازی میکرد. ملای ما تا امروز هم این رقمی بازی میکنن، تا امروز نماز از ایره نخونین، نماز از ایره بخونین و مردم بسیار ببخشین شاشایش میره که حالا نماز ما یک روز اگه بمرم نخونن اولادهایم میشرمه. بنابراین هر چیزی که ملا گفت اینا همو کار مجبور هستن که بکنن. حالا میریم در آیت 97 سوره توبه. هنوزم مردم با این همه کارا هنوزم مردم به گفت محمد نمیکنن. ما شما فکر میکنیم که محمد هر چی که میگفت کل لگی میده. تا آخر که محمد مرد کسی باور نداشت، کل میگفت تو دروغگوی هستی. در قرآن است کل از این گپا. ما شما بسیار ایمان داریم، ما شما کل چیزا را نفهمیده ایمان داریم، ما شما نمیفهمیم. این حال گوش کنین در آیت 97 سوره توبه. کفر و درویی اعراب سرانشین زیادتر است و سزاوارند که حدود را که خدا بر رسولش نازل کرده ندانند. خدا دانا و حکیم است. دو رقم اعراب بود، یکی عربای سرانشین بود، یکی عربایی که در مکه و مدینه خانه داشتن، زندگی عادی داشتن. باز اردوی از اینا به گفت محمد نمیکردن. باز محمد میخواید مورد از یا بگوید و که یک تاریخه، همین قرآن خودش تاریخه که مردم چی رقم محمد میدیدن. محمد میگه کفر و درویی اعراب سرانشین زیاده، میگه اینا کافر هستن، و گفت من نمیکنن، در جنگ نمیره یه عربای سرانشین و سزاوارن که حدود را که خدا و بر رسولش نازل کردن ندانن. میگه خوب است که بیا هیچ چیز می قرآن نگوییم، از چیزایی که خدا با ما نازل کرده یک نعمت بیا بیایی که هیچ نگوییم، با آنه قیامت لوده باشن. خدا دانا و حکیم است. باز آیت بعدی 98 عده‌ای از سرانشینان انفاق را که میکنن غرامت حساب میکنن. باز محمد مردمایی که در جنگ هم نمیرفت، همین نفرهای خدا گرفته ازشان و زور پیسه میگرفت و مرغش بگی و مالش بگی و گوسفندش بگی که ما به جنگ میریم، باید توشه از اون منطقه دیر میشت و یک هجری نشینا بود و بیچارا رو درون میشن، مالایشان هم میگرفتن. باز میگه عده‌ای از سرانشینان انفاق کمکی که با ما کردن در حال که نکردن به زور گرفتن، میگه او را غرامت جنگی حساب میکنن. یا نه که به این مانا که وا میگن که این مال از ما به زور گرفته، نه این انفاق بود، نفقه در راه خدا بود. البته یه آیت درازتر دیگه شنا میخونم. باز پیش میره آیت 101 عده‌ای از سرانشینان اطراف شما منافق هستند. حال اونا رو پیشتر گفت به ایمان، حالا میگه منافق هستند. از اهالی شهر هم عده‌ای در درویی مهارت دارند. یعنی هیچ کس نماند، هم اطراف کت محمد نیستن، اونا رو منافق میگن، هم کسایی که در شهر است. یعنی تو که ما شما فکر میکنیم که محمد که پیش میشت کل میدوید، تو نبود. محمد یک گروپ نفرها داشت که میرفت مردم ها را چور منداختن و زور، اما ای که کل مردم به دوکتش نبود. از اهالی شهر هم عده‌ای آنها را ببخشین، از اهالی شهر هم عده‌ای در درویی مهارت دارن. اونمو تو رقم سرانشان میگه یام درویی هستن که تو آنها را نمیشناسی.
ما اونها را میشناسیم. خدا میگه محمد تو اونها را نمیشناسی اما ما اونها را میشناسیم. خب باز خدا چی میکنه اونها را؟ آنها را 2 بار عذاب میکنیم و بعد آنها را به عذاب بزرگ دچار میکنیم. خدا میگه چون اونا به گفت تو نکردن، در جنگ نرفتن، برای تو با نکردن، ما اونا را 2 بار عذاب میکنیم. خب بس است دیگه، خدا 2 بار عذاب کنید؟ نه، باز بعد از آن به عذاب بزرگ دچار میکنیم. یعنی فکر کنید که کله مردم بیچاره محمد چی رقم بازی میکرد. تا امروز در کشورهای اسلامی همی بازی میشه. 43 سال پیش شما 2 میلیون مسلمان کشته شد، اونمو یک چند تا رهبر که در والا بود کلش به اینمی رقم بازی دادن. یا کت مال و جان درای خدا جهاد کو، زندگی دنیا هیچ معنا نداره، زندگی و دنیا و نام غلاوره. کشته شدن کلانامون خدا کلش کشته شد. اولین چیزی که شفیع عیار با او استدلال میکنه آیه 42 سوره مبارکه توبه است، اما که میگه که محمد به اینا میگفت که اگر یک سفر نزدیک باشه که برتان بگویم که در اونجا برین چورو چپاول پرتین و زن و دختر مردم بگیرین، اینا میرفتن. وقتی که سفر دور است اینا نمیرن. او این دایی آیه کریمه است که میبینیم که درباره کی است. آیت طور است: لو کان عرضا قریبا و سفرا قاصدا لاتبعوک ولكن بعدت علیهم الشقه. اگر بودی آنچه با آن دعوت میکنی مال قریب الحصول و سفر میانه، هر آینه پیروی میکردن تو را ولیکن دور شد برایشان مسافت. تفسیر: این درباره منافقان است که اگر سفر آسان و سبک می بود و غنیمت بدون زحمت به دست می آمد به زودی با تو همراه می شدند، ولی آنگونه منازل سخت را کجا می توانستند بروند. و بقیه آیه کریمه اینطور است: و سیحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم یهلكون انفسهم والله یعلم انهم لکاذبون. و زود قسم خورند به خدا که اگر قدرت داشتیم هر آینه بیرون می رفتیم همراه شما، هلاک می کنند نفسهای خود را و خدا می داند که بیشک ایشان هر آینه دروغگویانند. تفسیر: یا پیش از بیرون آمدن به سوگند و حیل پردازند تا در مدینه بمانند، یا هنگام بازگشتنت به دروغ قسم یاد کنند و بدین گونه نفاق خیشتن را بپوشند، مگر دروغ و نفاقشان به هیچ گونه از خدا پنهان نماند. فریب، دروغ و نفاقشان عاقبت و بال جان اوشان است. میبینیم که این آیه کریمه درباره مسلمان ها و درباره عموم عربهایی که در مدینه منوره بودند و مسلمان بودند و تعدادشان قسمی که گفتیم به هزاران نفر میرسید، درباره از اونا نیست. درباره از همون 370 نفر منافقی است که یک تعداد مردم انگشت شمار بودند و تعدادشان بسیار کم بود و اونا این قسم بهانه ها را می آوردند و محمد صلی الله علیه وسلم هرگز به اونا نمی گفت که برن در جای نزدیک برن چورو چپاول پرتین. این دروغ های بسیار بیشرمانه و بسیار رذیلانه است که شفیع عیار با کمال مکاری و چشم سفیدی اینا را به زبان میاره. در احادیث رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است که وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مجاهدین به غزوه روان میکردن برشان میگفتن که زنا را نکشین، طفلا را نکشین، درختها را قطع نکنین، کسایی را که به عبادت در صومعه ها به عبادت مشغول هستند اونا را نکشین. یعنی قواعد بسیار عادلانه را بر از اونا یاد میداد و او هم غزواتی بود که به دفاع از اسلام در مقابل کسایی که هجوم می آوردن در مقابل از اونا صورت می گرفت. پس می بینیم که این آدم چقدر مکار است، چقدر فریبکار است و چقدر با بی‌حیایی حقایق پت میکنه. حالا می بینیم که در بخش‌های دیگه‌ای که این استدلال کرده اونا درباره کی است. اما پیش از این که در بخش دیگه اتهامات دروغین این شخص مکار بپردازیم، تذکر یک نکته را لازم میدانیم و اویی که برعکس غزوات رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و برعکس جنگ‌های دفاعی مسلمانان که کاملا عادلانه و انسانی بود، جنگ‌های امریکا و روسیه و دیگر بادارهای شفیع عیار از جنایت‌های بسیار هولناک ضد بشری پر است. روس‌ها در افغانستان جنایت‌های بسیار شیطانی و غیر انسانی را مرتکب شدند که یادآوری از اونها انسان را به وحشت مندازه. از جمله یکی از جنایت‌های بسیار هولناک از اینا را خود از اینا یک مشاور نظامی روس‌ها در زمان ببرک کارمل
به نام الکساندر مایوروف که از 1980 تا 1981 این مشاور نظامی روس‌ها در افغانستان بوده و در واقع پادشاه افغانستان، رئیس جمهور اصلی افغانستان هم بوده. در یک کتابی که درباره وقایع افغانستان بعد از فرار روس‌ها از افغانستان نوشته کرده و او تحت عنوان در پشت پرده های جنگ افغانستان توسط عزیز آریانفر ترجمه شده. در این کتاب این جنرال، این مشاور نظامی از یک جنایت بسیار هولناک عساکر خودش پرده می‌ورداره. او نوشته میکنه که در وقتی که به اصطلاح انقلاب اکتبر روسیه نزدیک بوده، سالگردش نزدیک بوده، یک تعداد عساکر روسی به سرکردگی یک ضابطشان به یک قریه در جلال آباد میرن که یک گوسفند دزدی کنن و به افتخار انقلاب اکتبرشان او را بکشن و کباب کرده بخورن. اینا در یک خانه از دیوار خانه داخل میشن. در اونجا چون یک خانه کلان است میبینن که 3-4 تا زن جوان هست و یک پیرمرد و یک طفلم در حدود 7-8 ساله وجود داره. اینا سر زنا حمله میکنن و سر زنا تجاوز میکنن. بعد از تجاوز اونا را میکشن و اجسادشان در میتن و خودشان پیرمردم میکشن و خودشان میبرن. پیرمرد در این جریان تجاوز غیر از دعا کردن به حضور خداوند دیگه کار نداره و گریه میکنه و طفل خدا پت میکنه و بعداً این طفل خودش جنایاتی را که دیده افشا میکنه. این جنایت ها را حکومت ببرک کارمل و روس‌ها به گردن مردم افغانستان مندازن. میگن که نه، این را عساکر ما انجام ندادن بلکه مردم افغانستان اینا را انجام دادن. اما این مشاور نظامی یک کم وجدان داشته، در راپورش نوشته میکنه که این جنایت توسط عساکر ما صورت گرفته و این را در این کتاب خودش هم به همین شکل نوشته میکنه و میگه که این جنایت ما انجام دادیم. و به این ترتیب در قصه عبیر 12 ساله، دختر 12 ساله عراقی که عساکر امریکایی شبانه در خانهش میرن، سر از او تجاوز میکنن، پدرش هم میکشن، مادرش هم میکشن، تمام افراد فامیلش هم میکشن و کل از اینا را اجسادشان آتش میزنن که بعداً توسط خود رفیقای از این عساکر این جنایت افشا میشه. و همین قسم جنایت های بسیار هولناکی که در ابو غریب انجام دادن، در بگرام انجام دادن، در گوانتانامو انجام دادن و تصاویرش به دنیا برآمد و همگی او را دیدن، برای کل دنیا ثابت است. اما این آدم دجال که مسلمان ها، پیغمبر مردم ها میگفت که برین اونجا چور بندازین، اون زن مردم ها بگیرین، دخترشان ها بگیرین و دروغای شاخداری از این قبیله میگه، جرأت نداره که از اون جنایت هایی که اربابایش در افغانستان و در عراق بر ضد بشریت، بر ضد انسانهای مظلوم، بر ضد زنا، بر ضد دخترها انجام دادن، از اونا حرفی به زبان بیاره. خب حالا میپردازیم به بخش‌های دیگه ادعای این آدم فریبکار و دجال. یک چیزی که در گفته‌های از این جالب توجه است که شاید کسایی که ویدیوی از این را، ویدیوی 1075 دیدن، هم متوجه از این شاید شده باشن که این آیات انتخاب میکنه، به ترتیب نمیخوانه. مثلا میگه که آیه 42 سوره توبه باز میدوه به 45 میچسبه. کسی از این باید پرسان کنه که چرا آیات های 43 و 44 نمیخوانی؟ علتش واضح است. 43 و 44 در مورد مسلمان های صادق است، آیات هایی که مشت از زیر باز میکنن و نیرنگش افشا میسازن. این آیات ها در قسمت مسلمان های صادقی است که تعدادشان به 30,000 نفر میرسید. 30,000 نفر اینا در غزوه تبوک اشتراک کردند و حتی بسیاریشان وقتی که می آمدن به پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بر از اونا می گفت که من سلاح ندارم و زاد و راحله ندارم که بر شما بتم، اینا چشماشان اشک پر می شد، گریه می کردن و پس می رفتن. و آیاتایی که شفیع عیار منافق در میخوانه و اونا رو ترجمهش میخوانه، طبعا خودش خوانده نمیتونه به خاطر از اینکه مسلمان نیست که قرآن خواندن یاد داشته باشه.
اونا را میخوانه و بر سر همین مسلمان ها که تعدادشان 30,000 نفر بود سر از اونا تطبیق میکنه، در حالی که او آیت ها در قسمت منافقین است که تعدادشان 370 نفر بود نه بیشتر. از آیت 43 شفیع عیار به خاطر ازی چشم پوشی میکنه که در اینجا خداوند صفای راستگویا و دروغگویا را، یعنی صفای مؤمنین راستینه که 30,000 نفر بودند و صفای منافقین که 370 نفر بودند از هم جدا میکنه و به این ترتیب مشت مکاری شفیع عیار هم واز میشه. خداوند این آیه کریمه میگه عفا الله عن کلمه اذنت لهم حتی یتبین لك الذین صدقوا و تعلم الکاذبین. عفا کند خدا از تو، خدا تو را ببخشه، چرا رخصت دادی ایشان را، یعنی منافقین را، تا این که آشکار می شدند به تو آنان که راست گفتند، یعنی مسلمانای راستین، و می دانستی دروغگویان را. منافقین چون به دروغ و عذرهای نامعقول می پرداختند و اجازه می خواستند در مدینه بمانند، رسول الله صلی الله علیه وسلم از آن اغماض می کرد و می دانست که از همراهی ایشان جز فساد نیاید، پس اجازه می داد. حضرت باری فرمود که اگر اجازه نمی دادی بهتر بود. و اما در آیه کریمه 44 که شفیع عیار از او چشم پوشی میکنه و آیه 45 میخوانه، در آیه 44 خداوند صفت مسلمانای راستین بیان میکنه که میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا یستأذنک الذین یؤمنون بالله والیوم الآخر ان یجاهدوا باموالهم وانفسهم والله علیم بالمتقین. اجازه نمیخواهند از تو کسایی که ایمان دارند به الله و روز آخرت، یعنی اجازه به خاطر از این که یک عذر برشان پیدا شود باقی بمانند در مدینه، این کار منافقین میکردند. اما مسلمان ها چون میفهمند که مدینه مورد تجاوز قرار گرفته، به این خاطر جهاد سرشان فرض است و اجازه نمیخواهند، در رکاب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم روان میشن به جهاد. صفت از اونا را خداوند در اینجا میگه که اجازه نمیخواهند از تو آنان که ایمان دارند به الله و به روز آخرت از این که جهاد کنند به مالهای خود و نفسهای خود و الله داناتر است به ترسندگان. شفیع عیار اگر وجدان داشته باشی این آیه کریمه را باید بخوانی و بر مردم بگویی تا مردم بفهمند که تو دروغگو، منافق و مکار نیستی. تو این آیه کریمه را میخوانی که خداوند میگه انما یستأذنک الذین لا یؤمنون بالله والیوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم فی ریبهم یترددون. جزی نیست که رخصت میطلبند از تو آنان که ایمان ندارند به الله و به روز آخر و شک کرده دلهای ایشان، پس ایشان در شک خود سرگردانند. میبینی که آیت 44 درباره مؤمنین راستین بود که هیچ نوع عذری را به خود نمی تراشیدند. در رکاب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میرفتند به جهاد، با مالها و جانهای خود جهاد میکردند در غزوه تبوک و اگر چیزی نمی داشتند و اگر مفلس و فقیر می بودند گریان میکردند، دلشان از عقده پر میشد. و اما این منافقین بودند که اجازه میخواستند، عذر میخواستند، بهانه می آوردند و این آیتی را که درباره منافقین است، تو منافق با کمال بیشرمی و بی‌حیایی درباره مسلمانان تطبیق میکنی. به طور خلاصه میتوانیم بگوییم که در آیت 44 و 45 دو طبقه معرفی میشن. گروه اولی در آیت 44 مسلمان هایی که تعدادشان 30,000 نفر بود و خیلی مخلص و خیلی صادق و خیلی مؤمن بودند و اینا به رکاب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به غزوه تبوک رفتن و اونایی که نتونستن، چیزی نداشتن، فقیر بودن و وسایل نداشتن، سلاح نداشتن، اونا گریه میکردن. و گروه دوم تعداد منافقین که تعدادشان 370 نفر بود، اونا عذر میکردن، بهانه میتراشیدن، از پیغمبر اجازه میخواستن که در مدینه بمانند. اینا امی آیه 45 و آیاتای دیگه که تو منافق اونا را میخوانی و اونا کلش درباره امی منافقین 370 نفر نازل شده، اونا را بر 30,000 نفر تو تطبیق میکنی و نمیشرمی. و اما آیاتایی را که درباره مسلمان‌های صادق و واقعی نازل شده و در همه آیه در سوره توبه موجود است، از اونا صرف نظر میکنی و این نهایت پستی و ذلت یک انسان میرسانه. و آیاتای دیگه که ترجمه از اونا را میخوانی، اونا هم از همین قبیل هستن، کلشان درباره منافقین هستن.
حال ما از تو پرسان میکنیم آیا اگر وجدان داری باید این جواب بدی. آیا وجود یک طبقه فاسد و مفسد، یک طبقه که دارای صفات زشت هستند، یک طبقه کوچک در یک جامعه کلان، در یک جامعه که صالح هستند، باعث از این شده میتونن که ما امو صفات از امو طبقه کوچک را بر کل از امو جامعه تطبیق کنیم، تعمیم بتیم، بگویم که کل امی جامعه امی قسم هستند. مثلا امریکا یک جامعه دموکراتیک است. اگر در اونجا 2-3 هزار یا حتی 10,000 20,000 100,000 کمونیست وجود داشته باشه که طرفدار دموکراسی، مخالف دموکراسی و طرفدار دیکتاتوری باشند، آیا ما میتونیم بگوییم که جامعه امریکا جامعه دموکراسی نیست، جامعه دیکتاتوری است؟ به خاطر از اینکه در اونجا 100,000 نفر دیکتاتور یا دیکتاتور طلب وجود دارن. یا مثلا خودت یک شخص ملحد، به ایمان، به سواد و به منطق هستی، آیا کسی که گپای تو را بشنوه و از افغانستان نباشه و فارسی را یاد داشته باشه، آیا میتونه بگه که کل مردم افغانستان مثل شفیع عیار هستن؟ یعنی مردمای بیدین هستن، مردمای ملحد هستن، مردمای بی سواد هستن، مردمای دروغگو و فاسد و مفسد هستن؟ آیا همین استدلال و همین منطق درست است؟ آیا تو از این قسم استدلال نمیشرمی که 370 نفر صفاتش بر 30,000 مسلمان تطبیق میکنی؟ 370 نفر منافقی که منافق بودن، مخالف اسلام بودن، مخالف پیغمبر خدا بودن، کافر بودن، اونا دشمنای پیغمبر بودن، در این شکی نیست. اما اکثریت مسلمان های واقعی بودند که تعدادشون به 30,000 نفر بلکه بیشتر می رسید و در مکه مکرمه که رفتن تعدادشون بسیار زیاد شد. و اما شرم‌آورترین دروغ تو همین دروغ است که میگی مردم محمد دوست نداشتن و او را بد میدیدن، تا آخر عمر او را بد میدیدن. ببین این گپا کسی که تا وجدانش بسیار پلید نباشه، بسیار زشت نباشه، بسیار حقیر نباشه، این قسم گپا نمیگه. از تو باید یک کسی پرسان کنه که اگر مسلمان ها پیغمبر دوست نداشتن، او را بد میدیدن، محمد با کدام مردم مدینه را گرفت؟ با کدام مردم مکه را فتح کرد؟ با کدام مردم با کفار جنگید؟ با کدام مردم دینش اینقدر انتشار پیدا کرد که به 2 میلیارد انسان رسید؟ ما در بخش بعدی انشالله این دروغای تو را افشا میکنیم و مثالهای زیادی از محبت و عشق و علاقه مسلمانان راستین را به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و به دینش و به قرآن میاریم تا اگر تو شرمی و حیایی داشته باشی کم بشرمی.